داخلش چیه؟ که $70 خیلی فیر دیدم. چی؟ خوابیدم جمونگم که بول دارم. من پوکبال می‌دوستم مثلا تسو و جمونگ و اینا رو میارم داخل پوکبال. پوکبال؟ آره همین. پوکمون؟ آره پوکمون بال. بعد چیه این پوکمون بال؟ مثلا میندازی بعد توش موجود خیلی مثلا اژدها میاد بیرون. فهمیدم. بعد پتت میشه. فکر می‌کنم توی کارتونش بود. هر کی از اینا میگرفت و یکی پتش بود. و همه پتاشون هر کدوم یه قدرت ماورایی داشت. مرسی. چه شکلات خوشمزه ایم. بالشتش آها نه اون مترسه کوین مترس $35 داشتیم تو کاسکو راه میرفتیم که سلام چطوری؟ خیلی خوشحالم دوست ولاگرم رو پیدا کردم بالاخره قراره اینجا با هم ولاگ بگیریم آره بزودیم خیلی بی‌مزه است اولش خوبه بعدش نمیدونم نه ولی بد نیست خلاصه نیکی هم دیدم و خیلی خوشحال شدم. خواستم درباره این بهتون بگم. تولد نگار چند روز پیش بود. من قبل از تولد نگارش گفتم نگار تو رو خدا میخوای بیرون برو هر جا برو ولی برای خودت چیزی نگیر چون ممکنه اون کادویی که خودت برای خودت میگیری من برات بگیرم. و گفت باشه. روز تولدش من گفت من فقط رفتم کاسکو اینا فقط یه چیزی برای خودم گرفتم. و گفت آره همین شارک که موها رو فر می‌کنی اینا رو گرفتم. و نه که منم برای تولدش همینو گرفتم. برای همین دیگه امروز مجبورش کردم که بیاد شارک خودشو پس بده کادوی منو بگیره. برای منم بیارین. مرسی. مزه پاپ کورن میدم. ناموسن؟ به منم بده. چه برنج بدمزه ای. انگار برنجش نپخته است نه؟ چه برنجش رنگیه؟ راست میگی چرا زرد بود؟ ساندویچ تونه ماهی. دوست دارم. بچه میدونی لیچی بوی مزه گلاب میده؟ حالا بخورین به من میگم. واقعا گلابه. انگار گلاب و آب رو با هم قاطی کردیم. چه این جوس رو بخوریم؟ The first one is mango and orange. I want to try that. I wanna no. من mango orange. من یه سیب خوردم. من یه سیب خوردم. کوکونات. تو چرا اینجایی؟ خیلی خوبه. چنده خسته میشی از شاپینگ. قیمت $179 ناقابل. خیلی خوبه. نگار تو چندی؟ $120. مثلا $20. آره. مثلا خوب نیست. به تو $60 میشه. 2 از 5 ریت می‌کنی؟ چقدر صندلی گرونه. آی این سگه رو ببینین چقدر کیوت آخه. خب عکس پاسپورت بگیرم. یه چیزی به نظرت شالم تحت داره اوکیه؟ میپرسی ازشون میگه الان. حاج خانم شدم. بستنیه موچی. خیلی تکسچر باحال داره. من اینا رو خیلی بیشتر از موچی دوست دارم. البته موچی معمولی هم دوست دارم. اینا چون داخلش بستنی داره و بیرونش موچی خیلی جالبه. اگه نخوردیم بخوریم. مثلا داخلش یه بستنیه، بعد دورش یه حالت یه چیز ژله‌ای مانند داره که خیلی نرمه. خیلی جالبه دیگه. اینا مثلا معلومه. رسیدم خونه. الان میخوایم بریم خونه نشاط. یکی از دوستان گفته که همه لباسای کریسمسی بپوشیم یا پیژامه بپوشیم. من لباس کریسمسی دارم. خب اینم خیلی دوست دارم. ولی یه مشکلی که داره اینه که خیلی ضخیمه و گرمم میشه. پیژامه منم نمیدونم چی بپوشم. پیژامه این شلوارا رو دارم. خب ولی اصلا این دوتا به هم دیگه نمیاد. میتونم همینو بپوشم با لگین یا اینکه شلوارمو نگه دارم بالا تنشو بپوشم. اگه شلوارمو نگه دارم بالا تنشو بپوشم راحت تره، گرمم نمیشه، ولی با این ممکنه گرمم بشه ولی خوشگل تره. گفتم راحتی مهمتره و همینو پوشیدم با همون شلوار بابا نوئلی. راستی از این طلا هم گذاشتم که کریسمسی تر بشه. اصلا حواسم نبود. خیلی وقت پیش از این خونه‌هایی که درست می‌کنی برای کریسمس ولی اصلا هیچ وقت درستش نکردم. اینم حالا شاید ببرم خونه نشاط. نمیدونم اگه شد درست کنیم. من نگار اومد دنبالم برای همین دارم میرم پایین. یادم افتاد که یه شلوار دیگه از اینا دارم. البته این شلوار کیارشه. کیارش هم باید اینا رو بپوشه با هم دیگه ست کنیم. ماوسی پاوسی گاز میگیره؟ اگه عجب بشاره مثل الان. اوکی بچه‌ها شروع کنیم. خب من دستم بسته. بچه این 4 تا تیکه بیشتر نداره واقعا.
میشه از اینا بخورم؟ ببخشید. گوگلیه. باحاله. اینا خیلی دوست دارم. بذارم به بقیه تعارف کنم. بچه‌ها امیدوارم روز خوبی داشته باشین. خداحافظ. بچه دوری تا حالا ندیدیم. سلام. نه اینو راستی تو بک‌گراند داریم. چه یه بازی بکنیم. هر کی اسم بگه بعد با آخر اسم باید اون یکی اسم بگه. باش. من میگم دوری. یحیی. اسم آدم؟ یحیی با یه تموم. یحیی با مرنایس. یه تموم میشه. بچه‌ها شارژ کوچیک تموم شد. بسم الله. حالا بزن چیکار کرده نشان. ماما میا ماما شیطان. من الان اومدم خونه. راستشو بخوای خیلی ناراحتم که اون خونه اوریام درست نشد، چون انتظار داشتم خیلی قشنگ بشه، ولی اصلا اونجوری که فکر می‌کردم نشد. اصلا هیچ جاش به هم دیگه نمیچسبید. بعد یکم هم که میچسبید همش باز میشد. اصلا نمیدونم چه شکلی بود. خیلی مسخره بود. خلاصه اگه تا آخر ویدیو نگاه کردین و دوست داشتین خیلی خوشحال میشم که لایک و سابسکرایب بکنید. دوستتون دارم. خداحافظ.